راز پنهان و شوکه کننده هدایایی که پیرزن میداد چی بود؟ داستان ترسناک و واقعی این پیرزن و هدایای مرموزش نفست رو توی سینه حبس میکنه. من رضا هستم. 28 سالمه و توی یه رستوران کوچیک کوهستانی توی شمال کشور کار میکنم. رستورانی که توش کار میکنم کنار جاده اصلی شهره. از همون جاده های قدیمی که پیچ های خطرناکی داره و شبها مه میشینه روی آسفالتش. تابلو رستوران با لامپ های زرد کم نورش از دور چشمک میزنه. کافه رستوران کوهپایه. شبهایی که رستوران خلوت میشه صدای سوت باد از لای درخت‌های پشت رستوران میپیچه توی فضا. همیشه یه حس عجیبی میده بهم. انگار باد داره چیزی رو زمزمه میکنه. اون شب یعنی شبی که اولین بار دیدمش هوا بارونی بود. از اون بارونای ریز که ولکن نیستن و همه چی رو نم نم خیس میکنن. من داشتم لیوانای شسته شده رو خشک میکردم که یه نفر توی رستوران و پشت میزی که گوشه رستوران بود ظاهر شد. میگم ظاهر شد چون ندیدم که بیاد تو. صدای در رو نشنیدم. صدای باز شدن در رستوران و زنگش انقدر بلند هست که حتی وقتی خواب باشی بیدارت میکنه. اما اون شب توی سکوت بدون هیچ صدایی دیدم که روی صندلی نشسته. پشتش به من بود. یه روسری قهوه‌ای سرش بود. یه تیکه از موهای سفید و وز کردش هم از زیر روسری زده بود بیرون. شبیه پشمک. شونه‌هاش یه جوری خمیده و بی حرکت بودن که انگار وا رفته بود. بی حرکت بود اما نه در حد معمول. در حد یه مجسمه سنگی. آروم رفتم سمتش. وقتی چرخیدم و صورتش رو دیدم یه لحظه حس کردم خون توی رگ‌هام یخ زد. پوست صورتش مثل برگ خشکیده پاییز بود. لباش یکم باز و بیرنگ. هیچ تکونی توی سینش نبود. چشماش ثابت و بیروح. حتی پلکم نمیزد. فکر کردم مرده. داشتم از ترس عقب میرفتم که یهو سرش رو با یه حرکت خیلی آروم و غیر عادی به سمتم چرخوند و با صدای خشدار گفت یه چای لطفاً بدون قند. نفسم توی سینم گیر کرد. گفتم چشم الان میارم. رفتم پشت پیشخون. وقتی چای رو بردم براش دیدم همون جوری نشسته. اصلاً تکون نخورده بود. عین یه مجسمه. انگار گذر زمان براش معنایی نداشت. چای رو گذاشتم جلوش. موقع حساب چند تا اسکناس 100,000 تومانی گذاشت روی میز. گفتم شما فقط چای سفارش دادید. این پول خیلی زیاده. یه نگاه خیلی کوتاه به سمتم کرد و گفت این پول برای اون خانواده‌ایه که اون طرف نشستن. سرش رو تکون داد سمت خانواده گوشه رستوران. یه زوج جوان با یه پسر کوچولو که همیشه آخر هفته ها می اومدن رستوران. گفتم باشه ممنون از لطف شما. پیرزن بدون اینکه چیزی بگه بلند شد و از در رفت بیرون. رفتم به سمت اون خانواده و گفتم غذاشون حساب شده. پرسیدن کی حساب کرد؟ گفتم همون خانومی که چند دقیقه پیش اینجا بود. مادر گفت کی؟ ما که کسی رو ندیدیم. پسر بچه هم گفت منم کسی رو اونجا ندیدم. یه سرمایه عجیبی نشست روی ستون فقراتم. فکر کردم خیالاتی شدم. اما نگاه کردم. اسکناسای 100 تومانی توی دستم بود. برگشتم و روی میزش رو نگاه کردم.
چای دست نخورده روی میز بود. چند هفته گذشت. اون خانواده دیگه پیداشون نشد. برام عجیب بود. همیشه آخر هر هفته می اومدن. تا اینکه یه شب نزدیکای نیمه شب بارونی که چند روز بود بند نمی اومد تازه آروم شده بود. داشتم میزا رو جمع می کردم که یه دفعه حس کردم یکی نشسته روی صندلی، همون گوشه‌ای که پیرزن اون شب نشسته بود. سرمو بالا آوردم. بله، دوباره خودش بود. باز هم بدون هیچ صدایی ظاهر شد. رفتم سمتش. انقدر بی حرکت بود که داشتم شک می کردم اصلاً زنده است یا نه، که یهو عین دفعه قبل یه نفس عمیق کشید. انگار یادش افتاده بود که گاهی باید نفس بکشه و گفت چای بدون قند. نه نگام کرد، نه تکون خورد، نه حتی پلک زد. چای رو گذاشته بودم توی سینی که یکی از آشناهای صاحب رستوران وارد شد. آرش، بچه شوخ طبع و خوش زبونی بود. نصف شهر رو یا میشناخت یا باشون خاطره داشت. همیشه هم که میومد قیم پلو میخورد و کلی حرف میزد. نشست و شروع کرد راجع به موتور جدیدش حرف زدن و اینکه دوباره با نامزدش قهر کرده و یه سگ خیابونی رو آورده خونه. عکس سگ رو نشونم داد. گفتم داداش این چیه؟ این سگ نیست. این یه پروژه شکست خورده ژنتیکیه. خندید و گفت هیچ کس نمیخواستش، برای همین من بردمش. توی همین بگو بخند بودیم که یهو یادم افتاد سفارش پیرزن رو نبردم. پریدم و چای رو بردم. گذاشتم جلوی زن. 200,000 تومانی گذاشت جلوی من و گفت برای غذای اون جوون. خواستم بپرسم چرا، اما زن سریع بلند شد و رفت. بی صدا، بدون اینکه صدای زنگ در بیاد. انگار اصلاً وجود نداشت. آرش گفت با کی حرف میزنی؟ گفتم با اون خانم. برگشتم، نبود. آرش گفت رضا مطمئنی حالت خوبه؟ به دستم نگاه کردم. پول واقعی بود. گفتم آره، پول غذات حساب شده. گفت کی حساب کرده؟ گفتم همون خانم. با تعجب نگام کرد و گفت جنست عالی بوده، ساقی تو به منم معرفی کن، و زد زیر خنده. من مبهوت مونده بودم و به اسکناسا نگاه می کردم. اما صبح فردا خبر رسید کیف آرش رو چند تا موتوری زدن سر خیابون نونوایی. آرش مقاومت کرده بود و یکیشون چاقو زده بود توی شکمش. حالش خیلی بد بود. یه حس ترس عجیبی به دلم نشست. اون زن، اون پولها و این بدشانسی‌ها و اون خانواده‌ای که همیشه می اومدن رستوران، هنوز هم بعد چند هفته خبری ازشون نبود. نکنه بلایی سرشون اومده. چند روز گذشت. یه روز عصر بین ناهار و شام هوا عجیب گرفته بود. یه جور خاکستری خفه که معلوم نبود آفتاب پشتش گیر کرده یا بارون. رستورانم تقریبا خلوت بود. داشتم ظرف می شستم که یهو حس کردم اون توی رستورانه. سرمو چرخوندم. دوباره همونجا نشسته بود. باز هم بدون هیچ صدا و نشونه‌ای وارد شده بود. رفتم سمتش. بدون اینکه نگام کنه گفت چای و یه فالوده. یه لحظه خشکم زد. فالوده؟ به قیافش میخورد 40 سال آخر عمرش رو فقط چای خورده باشه. ولی خب سفارش دیگه. به خودم قول دادم نذارم این بار پول کسی رو بده. 3 تا میز پر بودن. یه زوج پیر، یه خانواده با یه دختر نوجوان و یه خانم که لپتاپ جلوش بود و معلوم نبود چی تایپ میکرد. چای و فالوده رو گذاشتم جلوی زن.
حتی یه نگاه هم بهشون نکرد. بعد دست کرد توی جیبش، یه اسکناس 100,000 تومانی گذاشت روی میز و گفت فالوده برای توه. انگار یکی سوزن یخ کرده فرو کرد توی ستون فقراتم. چون من عاشق فالوده‌ام، خیلی زیاد، ولی هیچ کس نمیدونست، حتی سابکارم. گفتم نه نمیتونم قبول کنم خانم، این قانون رستورانه. گفت باید قبول کنی. گفتم نه واقعا نمیشه. نذاشتم ادامه بده. سریع 100,000 تومانی خودم رو گذاشتم روی میز و اسکناس خودش رو گذاشتم کف دستش. گفتم این از طرف خودم، چایتونم مهمون رستوران. زن یه نفس آهسته بیرون داد، بلند شد و بعد رفت و یهو ناپدید شد. و من خوشحال بودم و با خودم میگفتم اگه هدیه‌شو قبول میکردم معلوم نبود چه بلایی به سر منم میاد. اما چند ساعت بعد رستوران شلوغ شده بود. زنگ در خورد و همون خانواده وارد شدن. باورم نمیشد. نشستن سر میز همیشگیشون. سلام دادم و گفتم چند وقتی نبودید؟ مادر گفت راستش اون شب بعد از اینکه از اینجا رفتیم تصادف کردیم. ماشین سر جاده لیز خورد. چند بار چرخید و رفت پایین. پسر بچه گفت مامان من فکر کردم مردیم. پدر گفت پلیس میگفت زنده موندنمون معجزه بود. بعد من برگشتم پشت پیشخون. چند دقیقه بعد صاحب کارم زنگ زد و گفت آرش از اتاق عمل در اومده و حالش رو به بهبوده. و اونجا بود که یهو یه چیزی توی ذهنم جرقه زد. کسایی که پیرزن بهشون هدیه داده بود توی مهلکه افتاده بودن اما زنده موندن. در واقع اون زن مرگ رو هدیه نمیداد بلکه مرگشون رو عقب مینداخت. و من تنها کسی بودم که هدیه‌اش رو رد کردم. چند ساعت بعد نیمی از شب گذشته بود. مشتری‌ها رفته بودن. باد میپیچید لای درخت‌ها و من پشت صندوق نشسته بودم و فقط یه چیز توی ذهنم میچرخید. رضا چرا هدیه رو قبول نکردی؟ همون لحظه یه حس سنگینی عجیبی به دلم افتاد. همون حسی که وقتی پیرزن میومد احساسش میکردم. گوشه رستوران رو نگاه کردم. کسی نبود. ناگهان چراغ‌ها چند بار چشمک زدن. خاموش، روشن، خاموش، روشن. هر بار که روشن می شدن من آماده بودم که یه چیزی روبروم ظاهر بشه. دستام سرد شده بود و نفسام کوتاه که یهو یه صدای خفیف نزدیک گوشم احساس کردم. انگار یه نفر اسمم رو صدا زد. رضا. موهای پشت گردنم سیخ شد. آروم سرم رو بلند کردم. هیچ کس نبود. نگاهم به اون میزی بود که همیشه اون پیرزن پشتش می نشست. احساس کردم چراغی که بالاش بود لحظه ضعیف شد. اما با خودم گفتم توهمه رضا. میخواستم برم چراغا رو خاموش کنم که دوباره شنیدم رضا. این بار از سمت آشپزخونه بود. ترس افتاده بود به جونم. یه قدم عقب رفتم و آروم به سمت آشپزخونه رفتم. اما کسی اونجا نبود. قلبم داشت می اومد توی دهنم. دویدم سمت در خروجی. دستگیره رو گرفتم. کشیدم. در باز نشد. محکمتر کشیدم. باز نشد. در قفل بود. نفسم بالا نمی اومد. اشکام از چشمام سرازیر شده بود. ناامید نشستم روی زمین و تکیه دادم به در که از پشت سرم یه صدایی شنیدم. صدای خش‌دار همون پیرزن. گفت تو باید هدیه رو قبول کردی. برگشتم. هیچ کس نبود. اما روی میز همون جایی که زن می نشست
100,000 تومانی که بهش داده بودم برگشته بود سر جاش. قلبم ایستاد. رفتم سمت میز. خواستم پول رو بردارم، اما قبل از اینکه دستم برسه چراغ‌ها خاموش و روشن شدن و سایه‌ای روی دیوار تکون خورد. یه سایه بلند و لاغر، انگار از دود ساخته شده بود. من به دیوار چسبیدم. نفسم نمیتونستم بکشم. سایه محو شد. بعدش دستگیره در آروم، خیلی آروم از بیرون تکون خورد. انگار یه نفر داشت امتحانش میکرد که بیاد داخل. رفتم سمت آشپزخونه. انگار یه صدایی تو گوشم زمزمه کرد هدیه رو قبول کن قبل از اینکه دیر بشه. اشکام خود به خود میریخت. همونجا بود که با خودم فکر کردم هدیه پیرزن شاید مرگبار نیست، بلکه جلوی مرگ رو میگیره و من تنها کسی بودم که هدیه‌اش رو پس دادم. نمیدونم چقدر گذشت. وقتی بالاخره از آشپزخونه بیرون اومدم، میز زن خالی نبود. یه فنجون چای تازه بود. بخار داشت. من نریخته بودمش و توی سینی چای یک کاغذ زرد گذاشته شده بود. این آخرین فرصته. یا هدیه رو قبول کن یا عاقبتش رو. از ترس زانو زدم. راستش هنوز شک داشتم که چراغ‌ها یه دفعه خاموش شدن. تاریکی مطلق. بعد صدای قدم‌هایی که نزدیک می‌شد. نزدیک و نزدیکتر. چشمامو بستم. وقتی باز کردم چراغ‌ها روشن بود. در باز بود و رستوران خالی. فقط یه چیز مونده بود. اسکناس پیرزن روی میز. الان چند ساعت دارم نگاش میکنم. آسمون داره روشن میشه. مردم شهر دارن بیدار میشن. اما من هنوز نمیدونم باید هدیه رو قبول کنم یا... خب دوستان عزیز، اگه از این داستان لذت بردید با لایکتون از ما حمایت کنید.